سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. عیدتون مبارک باشه. سال 1403 رو به همه ایرانی ها، هموطنانم و همه فارسی زبان های سراسر دنیا تبریک میگم. امیدوارم که امسال یکی از بهترین سال زندگیتون باشه و به هر چی که دلتون میخواد برسید. خیلی ممنونیم که در سال گذشته همه جوره ما حمایت کردید. امیدواریم که در سال جدید هم حمایت‌های شما رو داشته باشیم. این یک ولاگ نوروزیه، قراره که سفره 7 سینمون رو بهتون نشون بدیم و درباره برنامه‌هامون در سال جدید بهتون بگیم. اما از اونجایی که میدونم خیلیاتون میدونید ما بیننده غیر ایرانی زیادی داریم، ممکنه که اصلا ندونن نوروز و رسم و رسوماتش چیه. یک توضیح کوتاهی به این عزیزان بگم راجع به نوروز که نوروز یک جشن باستانی 3000 ساله هستش. ما ایرانی ها همزمان با آغاز فصل بهار سال جدیدمون شروع میشه که بهش میگن نوروز. در یک سری از کشورها مثل افغانستان، پاکستان، هند، تاجیکستان، قزاقستان، آذربایجان و ترکیه و یک سری از کشورهای دیگه هم نوروز رو جشن میگیرن. چون ما بیننده خیلی زیادی از این کشورها داریم، از همینجا بهشون عید نوروز رو تبریک میگم. عید نوروز رسم و رسومات مختلفی داره. ما ایرانی ها تو این ایام میریم خونه اقوام و بستگان و آشنا و فامیل و یک سریامون هم میریم سفر و اینجوری تعطیلات عید رو میگذرونیم. یکی از رسم و رسومات دیگه عید نوروز هم سفره 7 سین هستش که ادامه ویدیو رو ببینید تا هم سفره 7 سینمون رو بهتون نشون بدیم، همین توضیح هم راجع به 7 سین بهتون بگیم. این هم از سفره 7 سین ما برای عید نوروز سال 1403. سفره 7 سین از 7 سین تشکیل میشه که یکی از مهمترین هاش سبزه هستش. دارید میبینید که نماد سرسبزی و نشاط هست. هر کدوم از اینها برای یک نماد و به یک منظوری توی سفره 7 سین گنجیده شدن. مثلا سمنو نماد خیر و برکت هستش، سماق نماد صبر و بردباری، سرکه نماد جاودانگی و این هستش که ما ایرانی ها برای عید نوروز یک سفره 7 سینی رو حالا به شکل‌های مختلف درست می‌کنیم، آماده می‌کنیم برای سال جدیدمون. امیدوارم که سال خوبی داشته باشید. سلام، حالتون چطوره؟ عیدتون مبارک. امیدوارم سال 1403 بهترین سال باشه براتون، در کنار عزیزاتون، تنتون سلامت و لبتون خندون باشه. خواستم از طرف خودم یه تشکر ویژه بکنم ازتون بابت سالی که گذشت. از ما حمایت کردید، همراه ما بودید و باعث شدید خانواده رضا و مهسا بزرگتر بشه. بله دقیقاً. ما سال پیش که ولاگ نوروز گرفتیم فکر میکنم 73 هزار سابسکرایب داشتیم اگه اشتباه نکنم و تو سالی که گذشت داریم میرسیم به 165 هزار سابسکرایب که واقعا عدد بزرگیه و ما همه اینا رو با حمایت شما به دست آوردیم. یک اتفاق خیلی ویژه برای ما در سال گذشته افتاد و اون هم الان مهسا میاره بهتون نشون میدیم. لوح 100,000 تایی شدن یوتیوبمونه. این دارید میبینید لوح 100,000 تایی شدن یوتیوبمونه. خیلی برامون واقعا ارزشمنده. البته ما اینو خیلی وقت گرفتیم، دوست داشتیم یه ولاگ بسازیم و حالا آنباکسینگ کنیم به نوعی و اون موقع نشون بدیم، ولی خب نشد، درگیر سفر بودیم و دیگه فرصت نشد دیگه گفتیم کی بهتر از الان که این لوح 100,000 تایی شدن یوتیوبمون رو که فقط و فقط با حمایت شما به دست آوردیم و بهتون نشون بدیم. حالا من ببرم نزدیکتر، امیدوارم کامل اینجا معلوم باشه. این لوح 100,000 تایی شدن یوتیوبمون هستش که فقط و فقط و فقط با حمایت‌های شما عزیزان به دست آوردیم.
که خیلی برای ما ارزشمنده. برنامه ما واسه امسال این هستش که مثل همیشه شهرهای مختلف ایران رو بهتون نشون بدیم. البته سعی می‌کنیم شهرهایی بریم که تا حالا نرفتیم. سال گذشته کیش و شیراز و اصفهان و کاشان رفتیم، شمال ایران رو نشون دادیم. امسال سعی می‌کنیم شهرهایی بریم که تا حالا نرفتیم، چون همونطور که بارها گفتم هدف ما از این کانال در واقع نشون دادن زیبایی‌های کشور عزیزمون ایران هستش. سعی می‌کنیم امسال علاوه بر حالا ایران اگه شد کشورهای دیگه هم بریم و کلی ویدیوهای متنوع بسازیم. تا یادمون نرفته اینم بگیم که ما قصد داریم در کنار حالا واکینگا و شهرگردیایی هم که میکنیم ولاگای بیشتری براتون تهیه کنیم، ولاگایی در مورد اینکه چجوری به ایران سفر کنیم، چجوری میتونیم ویزا بگیریم، چون خیلی از دوستان سوال میپرسن که چه ارزی همراه خودمون بیاریم، اصلا چجوری میتونیم به ایران سفر کنیم. در مورد این چیزا بیشتر باهاتون صحبت میکنیم. بله دقیقاً همونطور که مهسا گفت خیلی ما نظر داریم، خیلی کامنت داریم و خیلی از هر جای جهان سوال میپرسن که چجوری بیایم، کدوم شهر رو بریم، در واقع چه فصلایی سفر کنیم. خب سعی میکنیم که در قالب ولاگ یک سری اطلاعات رو بدیم که فکر کنم خیلی جذاب بشه و خیلی کمک کنه به کسی که از حالا کشورهای دیگه میخوان به ایران سفر کنن. در هر صورت خیلی ممنونیم بابت همه حمایتتون که منجر شد به این لوح، برامون خیلی ارزشمند هستش. باز هم سال جدید رو بهتون تبریک میگم. امیدوارم که هر جایی که هستید شاد و سلامت باشید و جیبتون پر پول باشه. خیلی مراقب خودتون باشید. خیلی دوستتون داریم. خداحافظ. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.